اگر مهمان دارید یا دلتون یه دسر فوق‌العاده خوشمزه بدون فر و همزن میخواد، پیشنهاد میکنم که این چیزکیک قهوه رو حتما امتحانش کنید. بدون فر و همزن آماده میشه، فوق‌العاده خوشمزه است و بی‌نظیره. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم درستش کنیم. در ابتدا 100 گرم بیسکویت پتیبور شکلاتی رو به همراه یک قاشق چایخوری قهوه فوری با هم مخلوط میکنیم و بیسکویت ها رو خرد میکنید. بهتره که از دستگاه آسیاب برای خرد کردن بیسکویت استفاده نکنید. من از یک گوشتکوب استفاده کردم و بیسکویت ها رو کاملا خرد کردم. 50 گرم کره آب شده رو به بیسکویت اضافه میکنیم و هم میزنیم تا کل مواد خیلی خوب با هم دیگه مخلوط بشن. برای این چیزکیک نیازی به قالب کمربندی ندارید. قالب مورد نظرتون رو یه مقدار نمدار کنید. یه نایلون فریزر رو به 2 قسمت تقسیم کنید. لایه اول و برگه اول نایلونتون رو داخل نصفی از قالب به این شکل که میبینید پهن کنید و بعد برگه دوم رو هم به همین شکل. فقط از نصفه قالب برگه رو پهن کنید. فقط کافیه که لبه برگه ها از داخل روی همدیگه یه مقدار قرار بگیرن. لازم نیستش که کامل همدیگه رو پوشش بدن. بعد بیسکویت ها رو که با کره مخلوط کردیم کف قالب میریزیم. با گوشتکوب خوب باید بیسکویت رو فیکس کنید، کامل فشار بدید تا منسجم بشه و 3-4 دقیقه داخل فریزر میذاریم. 200 گرم پنیر خامه‌ای رو با 100 گرم خامه صبحانه مخلوط میکنیم. من به جای خامه صبحانه از خامه فرم گرفته استفاده کردم. به همین دلیل دیگه نیازی به پودر قند نداشتم. اگر شما خواستید از خامه صبحانه که کم شیرین هست استفاده کنید، حتما 1/3 پیمانه پودر قند بهش اضافه کنید. نوک قاشق چایخوری وانیل رو هم اضافه میکنیم و با هم خوب مخلوطش میکنیم. 2 قاشق غذاخوری شیر گرم رو با 2 قاشق چایخوری قهوه فوری با همدیگه مخلوط میکنیم تا خوب دونه های قهوه داخل شیر باز بشن. بعد کم کم به مواد پنیریتون اضافه کنید. ببینید میزان تلخی این مواد داخل این چیزکیک بستگی به ذائقه شما داره. من از تمام قهوهم استفاده کردم چون طعم تلخی اون قهوه رو میپسندیدم و به همین دلیل همه رو اضافه کردم. شما بچشید. اگر دیدید که با ذائقه‌تون جور در نمیاد میتونید از قهوه کمتری استفاده کنید. کل مواد رو با هم مخلوط میکنم و بعد مواد رو روی لایه بیسکویتی میریزیم. سطح کار رو خیلی خوب صاف میکنید و بعد چیزکیکتون رو بذارید داخل یخچال حدود 3-4 ساعت تا کامل ببنده. بعد با نایلون از داخل قالب بیرون بیارید و داخل ظرف مورد نظرتون بذارید. از 2 طرف نایلون رو بکشید، به راحتی از زیر دسر خارج میشه. پیشنهاد میکنم که اگر مهمان دارید حتما این چیزکیک قهوه رو آماده کنید. مطمئن باشید که از طعم و مزه این چیزکیک لذت میبرم. از اینکه تا انتها با من همراه بودید سپاسگزارم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. پیشنهاد میکنم که این دسر قهوه رو هم امتحان کنید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.